اسم از محمد رضا حیدری برادر کی باید بارگاه حساب ما هدیه نظاره بشه و محمد و آل محمد صلی الله علیه از طرفی نظامیه درخواستم ده از صوبای صدر شیعه علما کونسل علامه محمد آصف حسینی و امام جمعه کنجا علامه سید حسن مبلغ ممتاز تجزیه‌نگار سیاسی تجزیه‌نگار نامور ناولنگار ایڈوکیٹ ولایت حسین نائب صدر بلوچستان شیخ کانفرنس سید سبات آغا سیکیورٹی انچارج بلوچستان شیخ کانفرنس قاسم حسینی کہ اینا دبلی اسٹیج تشریف دار تعمل نظام بآواز بلند صلوات اللهم صل على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد وآل محمد وآل جهان سرسبز و خرم گشت از میلاد پرنور امام جعفر صادق منور قلب عالم گشت از میلاد پرنور امام جعفر صادق بده ساقی می باقی که غرق شور و شوق و عشرت و شادی دل اولاد آدم گشت از میلاد پرنور امام جعفر صادق ای مشعل دانش است روشن وی باغ صداقت است گلشن دریای معارف و معانی استاد کتاب آسمانی ای در نفس تو جان قرآن وی در دهنت کلام قرآن با نطق تو زنده تا قیامت توحید و نبوت و امامت بر هر سخنت ارادت علم در هر نفست ولادت علم میلاد تو ای ولی سرمد شد روز ولادت محمد در هفدهمی ربیع الاول شد نور تو بر زمین محول قرآن که در کلام سفته با نطق تو حرف خویش گفته هر آیه که جبرئیل آورد بی نطق شما زبان ندارد او راه شما چرا گراهید که تا گفته و گفته نطق تو به علم ارتقا داد بر نهضت کربلا بقا داد نطق تو به علم ارتقا داد بر نهضت کربلا بقا داد تو بر تن پاک علم جانی استاد مفضل و ابانی عرفان و طریقت و بصیرت بالباخته ابو بصیرت غیر از تو که پرورد به دوران غیر از تو کی پرورد به دوران شاگرد جابر ابن حیان حاکم به زبان حاکم به زمان اشاره تو استاد جهان زراره تو در محفل بحث مؤمن الطاق شد طاقت هر منافق طاق تو نور به هر کلام داری شمشیر چنان حشام داری پرورده تو 200 معلم مانند محمد ابن مسلم دارند ز مکتب تو عرفان حمران و فضیل و فضل و صفوان محمد صلی الله برای خوشنودی امام زمانه با آواز بلند صلوات